درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو میبینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت آرامش و آسایش برخوردار باشید و اگر احیانا دل مشغولی و نگرانی تو دلتون دارید از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این نعمت آرامش و آسایش رو به دلتون برگردونه، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستین که جان و روحتون بهش نیاز داره. خب دوستان، تو این ویدیو قراره که در مورد بحث جذاب این که یه ارزی رو وقتی ما به صورت اثبات خریداری میکنیم ما اصلا فعلا کاری به کار فیوچرز ترید و اینا نداریم، با توجه به اینکه خیلی از دوستان اخیراً از من هی میپرسن ما این ارز رو کی بفروشیم، تا کی نگرش داریم، بحثیه که خیلی سوال میپرسن در موردش و لازم دونستم که در این مورد یک ویدیوی کوتاهی بسازم که شاید مشکل بچه‌ها تا حدودی حل بشه. ما توی اثبات وقتی یه ارزی رو میخریم چه موقع باید این ارز رو بفروشیم؟ من اینجا قراره 6 تا فاکتور رو به شما در واقع معرفی بکنم. شاید خیلی از این فاکتورها رو نیاز به مهارت داشته باشه، اما بعضیاش میشه تا حدودی با 4 تا ضرب و تقسیم فهمید که چه موقعی باید ارز دیجیتالمون رو بفروشیم. ببینید دوستان، فروش یک ارز دیجیتال بسیار بسیار وابسته به تحلیل تکنیکال هستش، یعنی که شما تحلیل تکنیکال باید باشید و بدونید که قراره این ارز تا کجا رشد بکنه و بتونید نقطه خروج رو پیدا بکنید. اما فاکتورهای دیگه هم وجود داره. بریم 6 تا فاکتور رو با هم دیگه بررسی بکنیم که ببینیم به چه صورت خواهد بود. فاکتور اول، یعنی روش اول، نقطه‌ای که میشه به دست آورد، اصلا ربطی هم به تحلیل تکنیکال اینا نداره. ببینید هر وقتی یه ارزی رو میخرید بین 1.5 الی 3 برابر سرمایه‌تون افزایش پیدا میکنه، سعی کنید که سرمایه اولیه‌ای که داخل اون ارز قرار دادید و بکشید بیرون. این خیلی میتونه به شما کمک بکنه، مخصوصا دوستانی که تحلیل تکنیکال خیلی بلد نیستن. فقط یه ضرب و تقسیم دیگه، وقتی سرمایه‌ات بین 1.5 الی 3 برابر شد، کل سرمایه اولیه‌ای که اختصاص دادی برای این خرید اون ارز بکش بیرون، با خیال راحت ادامش رو در واقع میتونی داشته باشی. اما فاکتور دوم، همونجور که میدونید دوستان، پادشاه کریپتوکارنسی بیت کوینه و اکثر موقع‌ها وقتی دامیننس بیت کوین خیلی بالاست، شاید خیلیاتون الان میپرسید دامیننس چیه؟ در مورد این هم من یه ویدیو ساختم، لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما برید ببینید، براتون مفید خواهد بود، چون که باید بدونید که دامیننس به چه معنی هستش. موقعی که دامیننس بیت کوین بالا هستش، همه ارزها دنبال روی قیمت بیت کوین هستن. پس بنابراین شما باید یه چشتون به قیمت بیت کوین باشه. من خودم همیشه اکثر موقع این کار رو میکنم. موقعی که بیت کوین به یک محدوده در واقع عرضه سنگین تو تایم فریم بالا، منظور بالای 4 ساعته میرسه، من سعی میکنم 70-80% ارزمو بفروشم. اوکی، این نکته خیلی مهمیه و اکثر موقع با رعایت کردن این اصول میشه توی محدوده مقاومتی که بیت کوین قرار گرفته شما ارزاتون رو بفروشید و نهایتا بعد اینکه بیت کوین به محدوده‌ای رسید که میخواد حرکت بکنه مجددا اون از رو بخرید. بله، این فاکتور نیاز به آموزش تحلیل تکنیکال داره و باید اینو یاد بگیرید. خب دوستانی که دوست دارن تحلیل تکنیکال یاد بگیرن، همونجوری که ابتدای ویدیو گفتم، هر آنچه که شما نیاز داری توی این مسیر من داخل این چنل دارم آموزش میدم. پلیلیست آموزش پرایس اکشن پیشرفته RTM تو این زمینه میتونه به شما کمک بکنه، اونم به روش تدریس FSCM که روش تدریس دانشگاه کانادا هستش، بسیار بسیار موثره و تقریبا 15 ماهی که داریم این آموزش رو دنبال میکنیم و فیدبک های بسیار بسیار خوبی از دانشجویان گرفتیم، به صورت کاملا هم رایگان داره برگزار میشه. حتما این پلیلیست رو ببینید که تو این حوزه میتونه به شما خیلی کمک کنه. پارامتر سوم که دیگه به چارت خود اون ارزه در واقع بستگی داره، یه پارامتر خیلی ساده کلاسیکی، حتی شما نیاز نیست RTM هم بلد باشید. وقتی میبینید تو تایم فریم بالا یک ارزی یک محدوده حمایتی خیلی قوی رو از دست داده، شما باید خروج بزنید از اون ارز، چون تو تایم فریم بالا وقتی یک محدوده حمایتی خیلی ارزشمند شکسته میشه، شما یک روند صعودی نزولی دارید دیگه. خیلی ساده است دیگه، این دیگه استراکچر بازار خیلی ساده است،
ربطی به یاد گرفتن تحلیل تکنیکال خیلی قوی هم نیست. بازم اون پلیلیست در واقع پرایس اکشن پیشرفته RTM خیلی میتونه به شما کمک بکنه تو این زمینه، چون در این موردم خیلی صحبت کردیم. فقط این پارامتر تو ذهنتون باشه، محدودهای حمایت و مقاومتی تایم فرم‌های بالا وقتی شکسته میشه ما حرکت‌های خیلی قوی خواهیم داشت. وقتی یک حمایت خیلی مهم شکسته میشه احتمالاً این ارز میتونه تا حمایت بعدی در واقع سقوط داشته باشه. بس بهتره تو این محدوده ها تو تایم فریم بالا منظورم، نه اینکه برید تو 15 دقیقه و مثلا 1 ساعت و 4 ساعت، منظورم تایم فریم های بالا هستش، بالای 4 ساعته. این میتونه یک زنگ خطری باشه و میشه اونجا در واقع خروج زد و تو محدوده پایینتر حداقل خرید کرد. پارامتر چهارم، اگر تحلیل تکنیکال بلد نیستی، اول اینکه هر ارزی رو نخر، سعی کن توی چنل‌های معتبر در واقع ارزایی که ترندن مشخصن دیگه، اصلا کاملا کوین مارکت کپ رو که بلد هست، آموزش پلتفرم کوین مارکت کپ رو من قرار دادم براتون، لینکش رو این بالا براتون میذارم. کلا ارزی که دارید میخرید باید بررسی بکنید که تو این اخیراً چقدر رشد کرده، چقدر در واقع افت کرده. اول اینکه نکته رو رعایت کنید، دوم اصلا 6 ماه این ارز رو ول کنید. 6 ماه ارز رو ول کنید. کلا وقتی تحلیل تکنیکال بلد نیستید، اگه بخواید هی روی حمایت و مقاومت ها خرید فروش انجام بدید چون مهارت لازم رو ندارید، ممکنه از بازار جا بمونید. پس بنابراین حداقل 6 ماه این ارز رو بخرید و ول بکنید. فقط نگاه بکنید که اون بحث 1.5 برابر الی 3 برابر انجام میشه یا نه که بتونید سرمایه اولیه‌تون رو بکشید بیرون. پارامتر پنجم که خیلی خیلی معروف تو دنیای کریپتوکارنسی اینه که هر وقت همه مردم دارن میخرن شما بفروشید. این بحث تایم فریم بالاست ها. تو تایم فریم های خیلی بالا هر وقت میبینی که یه ارزی رشد خیلی خفنی کرده، همه در واقع ترس از جا موندن بهشون دست میده و شروع میکنن به خریدن، اما اونجا جای خریدن نیست. خیلی از مردم با همین اتفاق تو سقف ها میخرن و وقتی ارز میاد اصلاح میده توی قیمت پایین میفروشن و میگن کریپتوکارنسی کلاهبرداریه. این خودش ناشی از عدم اطلاعات و مهارت هستش. مثل بیت کوینی که تو معادله 14-15 هزار دلار هر چقدر اعلام کردیم آقا بخرید، همه ترس از ریزش بیشتر داشتن. اونجا همه داشتن میفروختن، اونجا باید میخریدی. اوکی؟ و بیت کوینی که اومد رو 75,000 دلار، همه ترس از جا موندن داشتن و باید میخریدن. همه اونجا موقع فروش بود و بیت کوین تو 53 هم اصلاح داد. پس بنابراین یک قاعده کلی است، هر وقتی همه مردم احساس کردی دارن میخرن شما باید بفروشی و هر وقتی همه دارن میفروشن شما باید بخری. این بحث همون ترس و طمع بازار هستش که شما دقیقاً باید برعکس عمل بکنی. شاید این سوال براتون پیش بیاد که ما از کجا بفهمیم که الان همه دارن میخرن یا همه دارن میفروشن؟ خب اون شاخص ترس طمع تو که مارکت کپ هست دیگه. وقتی که میره بالای 85-90 یعنی همه دارن میخرن، یعنی طمع گرفته، اونجا شما نباید بخری. اما وقتی بیاد زیر 20، وقتی بیاد زیر 30 یعنی ترس تو بازار هست، همه میخوان بفروشن دیگه، اونجاست که شما باید بخری. این تو تایم فریم بالاست تا یه فاکتوری برای تشخیص در واقع. البته من در آینده این نوید به شما بدم که ما چطور از فاکتورهای روانشناسی استفاده بکنیم برای چرخش‌های ماژور بازار. خیلی خیلی میتونه کمک بکنه به حتی تو بحث ترید، میتونه بسیار مفید باشه. این نوید به شما میدم که در آینده آموزش تخصصی و حرفه‌ای استفاده از فاکتورهای روانشناسی بازار که فکر میکنم برای اولین بار توی یوتیوب فارسی، حتی فکر میکنم تو انگلیسی هم همچین چیزی وجود نداره که شما بتونی از فاکتورهای روانشناسی بازار استفاده بکنی برای تشخیص چرخش‌های اصلی بازار. و فاکتور آخر، فاکتور ششم که بسیار ساده است و من به خیلی از دوستان اینو میام اشاره میکنم بهشون. وقتی شما یه ارزی رو میخری، وقتی رشد میکنه یعنی صعودی میشه، ببینید چقدر سرمایه‌تون افزایش پیدا کرده. اگر اون افزایش سرمایه‌تون میتونه تغییری در زندگیتون ایجاد بکنه، حتما بفروشید. اصلا یک لحظه هم درنگ نکنید. وقتی شما مثلا $100 یه ارزی رو خریدی، $100 اگه شده $150، اگه این $150 قرار زندگیتو عوض بکنه، بفروشش.
اما اگه نه تأثیری تو زندگیت نداره لزومی نداری بفروشی. اما اگه $100 شد $500 شما باید حتما بفروشید، چون شما ارزتون 5 برابر افزایش کرده و اون $500 100% تو زندگیتون تاثیرگذار خواهد بود. حالا این دیگه بستگی داره به افراد مختلف دیگه. یکی میگه آقا $500 هم تو زندگیش تأثیری نمیتونه داشته باشه، پس باید بیشتر صبر داشته باشی یا اینکه تحلیل تکنیکال رو بهتر یاد بگیری. خب دوستان عزیزم، من سعی کردم 6 تا فاکتور خیلی ساده رو خیلی ساده رو برای شما بیان بکنم. خیلی از این فاکتورها نیاز به تحلیل تکنیکال داره که تحلیل تکنیکال رو من آموزش دادم. بعضی از اینا به صورت روانشناسی هستش که اونم کم و بیش بهش اشاره شده، اما در آینده قراره که بسیار تخصصی در مورد فاکتورهای روانشناسی بازار صحبت بکنیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگه اینجوری هست لایک کامنت یادتون نره. خیلی متشکرم تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. اگر دوست دارید ترید رو یاد بگیری یا کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی، هم پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال میتونه بسیار به شما کمک بکنه، هم پلیلیست پرایس اکشن پیشرفته RTM که لینکش رو همین بالا قرار میدم، هم تو قسمت توضیحات قرار میدم که بتونید ازشون استفاده بکنید. روز خوش، روزگارتون طلایی.